اون چیزی که تو این جلسه مهم است بگم، انگیزه اصلی بنده هست که برای چون اومدم بسرم. حقیقتش اینه که بنده در مورد آینده کشور احساس خطر کردم با این مدیریتی که حاکم هست. بنده یه مشکلاتی با دولت دارم و به خاطر خطری وارد این صحنه شدم که در مورد اونها صحبت خواهم کرد و وارد دوران آقای هاشمی و آقای خاتمی نخواهم شد. کلا من همیشه ایران رو دوست داشتم و این عشق فکر میکنم با همه ماها چیز هست، قرین هست. هیچ ایرانی رو من فکر نمی کنم که به ایرانیت خودش افتخار نکنه و نگران آینده ایران نباشه و نگران به اصطلاح مشکلاتش نباشه. همه دلشون میخواد که ایران از بزرگ ببینن، سرافراز ببینن. ما دوست داشتیم که ایران یه نقشی داشته باشه به عنوان قدرت اول منطقه در همه شؤون علمی، اقتصادی، آبرویی داشته باشه، الگویی باشه برای همه جهانیان. اصلا انقلاب کردیم برای همین قضیه. انقلاب کردیم برای اینکه ایران بزرگ بشه، ایران اسلامی بزرگ باشه، تاثیرگذار باشه و بتونه به اصطلاح در جهان اثرگذار باشه و پیام خودش رو به همه جهان برسونه. من حالا اینجا میخوام بگم جناب آقای موسوی، بنده به شما علاقه‌مندم ولی شما میگی نگران هستید. من سوال میکنم از شما، در زمان آقای هاشمی تورم شد 49.5%، 49 میلیارد دلار استقراض خارجی کردیم، بحران‌های اجتماعی بسیاری از شهرهای بزرگ ما رو در بر گرفت، عده زیادی کشته شدند. شما احساس نگرانی نکردید؟ وقتی که تحریم شد 20 میلیون دلار آقای کلینتون گذاشت، هر شرکتی بالای 20 میلیون دلار با ایران قرارداد نفتی می‌بنده تحریم میشه، تورم شد 49.5%. شما نگران نشدید؟ وقتی در 18 تیر جریان برانداز شروع کرد، میخواست تهران رو بگیره، حرکت کنه به سمت مرکز حکومت، علنا اطلاعیه دادن و از بیرون از کشور هم حمایت شدن، به قول خودشون میخواستن انقلاب مخملی را بندازن. شما نگران نشدید؟ وقتی که در مجلس شورای اسلامی در مجلس ششم تحسن کردند، از همونجا با کنگره آمریکا تماس گرفتند که آقا بیاد کمک ما بکنید. شما نگران کشور نشدید؟ در همین تهران آقای موسوی مقاله نوشتن دوران امام تمام شده است. شما اعلام کردید، چون در این شما سکوت کردید. دولت وقت از اون مقاله نویس حمایت کرد، شما سکوت کردید و امروز میگید که از مسیر امام انحراف اتفاق افتاده و نگران شدید. من به شما علاقه‌مندم ولی نمیتوانم از اتهامات بی اساسی که به ملت زده میشن، توهین هایی که به یک ملت میشود، از اینها من بگذرم.